سلام، به یه ویدئوی دیگه خوش اومدید. توی این ویدئو قرار با هم این لباس جذاب ببافیم که 3 کلاف نخ کتان آلیز گلد استفاده شده و یه 30 گرمی هم این رنگ متضادش که به صورت خط خط روی لباس طرح انداخته شده. یه بافت خیلی آسونه، بچه مبتدی به راحتی از پسش برمیان. امیدوارم که شما هم ببافید و از نتیجه کار لذت ببریم. بریم که با هم آموزش رو ببینیم. برای این لباس من از نخ آلیز کتان گلد دارم استفاده می کنم از 2 رنگ و از نخ توسی که زمین بیسمونه تعداد بیشتر و از نخی که رنگ راه رو قرار تشکیل بده. حدود نصف کلاف هم داشته باشین کافیه و 2 تا شماره قلاب متناسب با نختون باید انتخاب کنین. من برای این نخ دارم از شماره 4 و 4.5 استفاده می کنم و همینطور هم متر و مارکر باید کنار دستتون باشه. پیشنهاد میکنم حتما ویدیو رو 1 بار تا انتها نگاه کنین که اگر مابین آموزش نکته‌ای قلقی چیزی بود که نیاز بود شما از اول رعایتش کنین رو از دست ندین. پس 1 بار ویدیو رو تا انتها نگاه کنین و بعد با من گام به گام پیش برین که یک لباس در نهایت جذاب و زیبا داشته باشیم. نکته‌ای که همیشه توی بافت لباس ها خیلی به چشم میاد ترستون از سایز نشدن بافتتونه یا اینکه چجوری به اون سایزی که مد نظرتونه برسین. مثلا سایز من 38 اما شما برای سایز 42 44 یا هر سایز دیگه‌ای که مد نظرتونه میخواین بافت رو پیاده سازی کنین اما میترسین که این بافت آیا به اون اندازه‌ای که میخواین میرسه یا نه، اعدادو نمیدونین چجور باید تغییر بدین. مهمترین بخش من براش یه ویدیو جداگانه ضبط کردم که بعد از اینکه این ویدیو رو دیدین حتما اون ویدیو رو اول نگاه کنین، بعد برین سراغ انتخاب نخ و شروع بافت. ویدیو گیج سازیه که تمام اصول قلق ها، یعنی فقط به یک بافت 10 در 10 نیست گیج ساختن، یه سری قلق و اصول حرفه‌ای تر داره که بچه های مبتدی هم حتی اگر نگاه کنن به راحتی از پس هر بافتی برمیان. پس خیلی مهمه که حتما این ویدیو رو نگاه کنین که بدونین اصلا ما برای چی داریم گیج میسازیم، چه کمکی میکنه و چی جوری میشه از این گیج استفاده بهینه‌ای برد و چی کار باید بکنین که این گیج اصلا براتون مفید باشه، یعنی گیج درستی رو طراحی کرده باشین. این لینکش رو توی قسمت دیسکریپشن یا انتهای ویدیو میذارم، حتما نگاه کنید. بر اساس گیج من، دستبافت من و شماره قلاب و نخی که من انتخاب کردم هر 10 سانتی متر 11 تا دونه نیاز داره. هر 11 تا دونه 10 سانتی متر به من بافت میده. این عدد رو من یادداشت میکنم یه گوشه و تا انتهای این بافت هر قسمتی که نیاز به اندازه گیری داشته باشه از این قلق و از این شماره میتونم استفاده کنم. من سایزم سایز مدیومه و دور سینم حدود 92.5 تا الهی بخوام اگه آزاد بگیرم 93 سانته. تمام اندازه ها سایز بندی ها رو قسمت دیسکریپشن براتون میذارم، حتما برین نگاه کنین و سایز خودتون رو به دست بیارین. چند سانتی فضا میخوام داشته باشه لباسم، نمیخوام لباس جذب یا کیپی داشته باشم. 3 الی 4 سانت میتونم فضا بدم. اینم در نظر داشته باشین که بافت همیشه یه ذره خودش رو آزاد میکنه، پس این آزادی رو خیلی بهش نمیدم. در حد 3-4 سانتی متر کافیه. خب شد 96 سانت تقسیم به 2 میشه 48 سانتی متر. خب عدد قسمت جلو و پشت رو هر کدوم دارم 48 سانتی متره و حالا باید بیارم توی جدول. 11 تا دونه 10 سانت به من داد، چند تا دونه 48 سانت به هم میده. این 2 عدد ضرب میشه تقسیم بر این میشه. خب این 2 عدد ضرب تقسیم بر این عدد میشه 52 سانتی متر. 52 تا دونه، ببخشید اینجا مقیاسش بدون است. خب 52 تا دونه. پس من برای اینکه به 48 سانتی متر برسم
52 تا دونه باید ببافم. حالا خاصیت گیج حالا بر اساس اون تعریفایی که داشتیم به این شکله که شما بعد از این که تمام اون کارهایی که در نهایت واسه لباستون باید انجام بدین رو انجام دادین، اندازه میزنین و تعداد دونه ها مشخص میشه. حالا ممکنه بافت رو ببافین دقیقاً به اون 48 سانت نرسه، ولی به گیجتون باید اعتماد کنین، چون بعد از این که حالا بخار یا هر چیز دیگه که نیاز بود و روی بافت انجام دادین به اون اندازه در نهایت خواهید رسید. خب پس ما برای این بافت 42 تا دونه باید ببافیم. و یه سوال دیگه مطرح شده بود که فرق کش بافت و بافت به چه شکله. ما برای این که توی این بافت کش بافت هامون هر کدوم اندازش به شکلی طراحی شده که با دونه ها یکیه، پس تفاوت چندانی با هم نداره. کش بافتی که برای قسمت پایین هست، خب برای قسمت پایین و آستین ها هست. خب فقط کش بافت دور یقه است که با این قسمت کمی تفاوت داره. خب بریم که با هم دیگه این بافت رو اجرا کنیم و ببینیم که بافتمون به چه شکلیه. در نظر داشته باشین که این نخ من جنسش کتانه، توی 100 گرم 330 متر هم متراژ هر کلافیه. خب اینو در نظر داشته باشیم و شروع کنیم به بافتن. ببینیم برای قسمت کش بافت همیشه توی همه آموزش‌ها میگم نیم شماره کمتر در نظر میگیرم. خب کش بافت خوشگل تری داریم نسبت به بافت. حالا برای قسمت کش بافت جلو و پشت قسمت نوار پایین 10 تا دونه زنجیره میبافم و این کار رو شروع میکنم. 2 3 4 5 6 7 8 9. خب 9 10 تا دونه زنجیره برای کش بافت. یه زنجیره مازاد میگیرم که فقط قلاب رو بکشم به سمت بالا. ببین من با این شستمی دارم یه تیکه رو. خب یه حلقه روی قلاب بندازین و از لوپ بالایی زنجیره ها، خب من حالا زنجیره اول اون 10 تایی رو شروع کردم به باف. 1 2 دیدین پایه متوسط بافتم. بیارمتون نزدیک ببینین از لوپ بالایی. خب به این شکل. خب هر بار که باف کامل میشه بشمارین 10 تا باشه. بعد از اینکه این رج کامل شد شمردین دیدین 10 تاست، باف رو میچرخونیم. ببینید باف رو به این سمت میچرخونم. خب یه زنجیره بلند میزنم، یه حلقه دوباره روی قلاب میندازم و از اولین زنجیره لوپی که عقب هست نخ میگیرم و 3 تا حلقه رو میبافم. یه حلقه روی قلاب، لوپ آخر تا انتهای رج همشون لوپ عقب باید دونه بگیرم. خب یعنی هر بار که باف میچرخه باید لوپ عقب بافته بشه. این اندازه باید به اندازه 52 رج برای من برسه. یعنی برای شما ممکنه این عدد متفاوت باشه. بر اساس این بافت چون تشخیص دادم هر یک رج یک دونه بافت شد،
خب هر یک رج برای من یک پای کوتاه به حساب اومد، پس هر رج من همون تعداد دونه هاست. 52 تا دونه میخواد، 52 تا رج برای کشباف باید ببافم. برای شما ممکنه این عدد متفاوت باشه. خب همشون هم لوپ پشتی. خب دونه آخرم بافتم. بچه ها ببینید اگه دونه اول و آخر رو گم میکنید حتما با یک مارکر برای خودتون نشونه گذاری کنید. ببینید هر رج که میخوام شروع کنم میچرخونم و از اولین دونه باف رو انجام میدم. خب من این نوار رو ببافم و برگردم. 52 رج بافتم و الان زمانیه که باید بافت بدنه رو ببافم. برای بافت بدنه چه قسمت پشت و چه قسمت جلو شما بعد از اینکه بافت به اون اندازه که میخواستیم رسید باید شروع کنین روی این قسمت نوار باف رو انجام بدین. برای کش بافت خوشگل‌تر میتونین همونطور که گفتم قلابتون رو نیم تا یک شماره کوچیک‌تر در نظر بگیرین که الان سایز کش بافت من با اندازه که میخواستم خیلی مناسب در اومد. ببینین برای قسمت بافت بدنه ما از پای کوتاه استفاده میکنیم و زنجیره. اولی رو یک دونه زنجیره میبافین و روی قسمت این پای کوتاهی که پایه‌ای که از قسمت بافت نوار هست یه پای کوتاه میگیرم، یه دونه زنجیره و روی نوار دوم یعنی رج دوم از همون نگاه کنین این قسمت. خب یه دونه پای کوتاه اینجا، یه زنجیره، یه پای کوتاه روی پایه بعدی. خب دیدی هر یک زنجیره یک پایه هم روی نوار کشباف. خب به همین ترتیب یک زنجیره و یک پایه. پس هر کدوم از این نوارا یک پایه کوتاه بافته میشه، ما بینش یه زنجیره بعد یه پایه کوتاه. این باف رو من تا انتها ببافم و رج بعد رو بهتون بگم. این رج به انتها رسید، یه دونه زنجیره میزنیم، بافت رو برمیگردونیم. ببینین آخرین بافتی که زده بودیم قبل از پای کوتاه رج قبل زنجیره بود. پس الان پای کوتاه باید ببافم توی فضایی که این زنجیره هست. خب دوباره یه زنجیره، دوباره ببینین این پای کوتاه هست، فضای بینش زنجیره که گذاشته بودیم بافته بودیم روش یه پای کوتاه، یه زنجیره، فضای بین یه دونه پای کوتاه. خب این کار رو هی رفت و برگشت باید ادامه بدیم. اگه الان نگاه کن واسه رج بعد این قسمت باید فضا زنجیره بذاریم. این رو هم بهتون نشون میدم. این رو تا انتهای رج ببافم. قسمت شروع بهتون بگم که وقتی 2 تا پای کوتاه هست باید رج بعدش چجوری بافته بشه. به انتهای رج رسیدم. بعد حالا ببینین الان انتهای رج به این شکله که من یه پای کوتاه بافتم و بعدی هم پای کوتاه دیگه فضای تک زنجیره ندارم. پس همینو هم پای کوتاه دوباره میبافم. الان دوباره 2 تا پای کوتاه کنار هم دیگه شد. برای رج بعد یه دونه زنجیره میزنم بیاد بالا، اینو برمیگردونم کار رو و یه زنجیره دیگه هم میزنم که فضای بالای پای کوتاه یه زنجیره باشه. بعد تو فضای خالی بعدیش پای کوتاه میبافم. پس الان چی شد؟ 2 تا زنجیره میبافم بعد پای کوتاه. حالا دوباره زنجیره، فضای مابین پای کوتاه، زنجیره، فضای مابین 2 تا پای کوتاه، پای کوتاه. دیدین؟ به این شکل. خب این بافتو
به اندازه 14 رج باید ببافم. این رج اول، رج دوم، رج 3 رو دارم میبافم. 14 رج اینو میبافم که خط سرمه‌ای رو اضافه کنم. این خطا سلیقه‌ایه، میتونین اضافه تر بذارین، میتونین کمتر بذارین تعداد رجای فاصله رو. میتونین اصلا خطا رو حذف کنین. کاملا سلیقه‌ایه. خب بچه ببینید الان برای این که خط منسجم و یک دستی داشته باشیم نیازه که یه قلقی رو اجرا کنیم تا ببینید همینطور که میبینین این خط کامل یک دست بافته بشه و وقتی که من پایه رو میبافم رج بعد رو میبافم دیگه حالت خط تیره هایی که به این شکل کنار هم دیگه هستن نشه، یه خط صاف میشه. حالا این واسهتون توضیح میدم. و اینکه من 14 تا رج بافتم، رج 15 یک خط رنگی انداختم. 14 تا بافتم دوباره و یه خط رنگی رو دوباره دارم اونجا اجرا میکنم. ببینین این خط نخو ببینین تو دستم به این اندازه، خب به اندازه‌ای که وقتی بافتو من میکشم این نخم همراهش راحت در رفت آمد باشه. خب یعنی وقتی میکشم این نخه یهو این وسط ها سرکلش پیدا نشه. خیلی یه ذره اضافه تر میگیرم و شروع میکنم به بافتن. خب این از این نقطه من این سر قلابو میذارم توی این دوتا حلقه‌ای که اینجا دارم. خب این توسی رو میکشم بیرون و با نخ سرمه‌ای شروع میکنم به بافتن. حالا این نخ توسی هم باید بکشم که کیپ باشه. یک زنجیره میبافم. این نخ توسی در اصل باید باشه این سمت و توی بافت منم نیاد. خب توی بافت نیاد. خب حالا بر اساس رج پایینی باید بافت رو ادامه بدم. این قسمت پایه است، پس من همینجا نقطه شروع یک دونه پای کوتاه میگیرم، یه زنجیره میبافم، این که پایه است. ببینید نخ سرمه‌ای رو میارم سمت خودم که همراه بافت من باشه. خب این نخ مازادی که گرفته بودم و بافت رو مثل روال عادی انجام میدم. یه زنجیره، این خط سرمه‌ای، یک زنجیره، یک خط این پای کوتاه، خط سرمه‌ای همراه من میاد. بچه شما میتونید از هر نخ دیگه‌ای هم استفاده کنید، رنگ دیگه‌ای باشه، پولکی میخواد باشه یا هر جنس دیگه‌ای میتونه باشه، بستگی به سلیقه شما، که این خطای وسط یه حالت مثل ته انداختن باشه. خب این از اینو باید تا انتها به همین شکل ببافم. خب بعد از این که رسیدیم به قسمت آخر فقط کافیه که الان این قسمت و آخرین زنجیره رو بزنم و دیگه بچینم. بعد بریم سراغ رنگ توسی که بهتون بگم که به چه شکل باید بافته بشه. ببینید این قسمتش رو فیکس نمی کنیم که بافتمون آزاد باشه. خب این نخی که اول بافت گذاشته بودیم اینو گره نمیزنیم، اینجا میذاریم آزاد بمونه. خب فعلا باید این آزاد بمونه تا کارمون تکمیل بشه. خب حالا میایم برای شروع رج و بهتون بگم که توسی رو باید از کجا شروع کنین. بدون اینکه خیلی نخو بکشین که قد ردیف پایین کوتاه بشه، خیلی آزاد یه زنجیره میگیرم و شروع میکنم دوباره کار رو بافتن. خب بر این که برای پایه اول بود یه زنجیره مابین داشت، پس چی؟ این قسمت بعد پایه کوتاه باشه. ببینین نواری که برای رنگ سرمه گرفته بودیم و نمی بافیم، فقط پایه رو می بافیم، یعنی فقط اون زنجیره رو می بافیم. خب این از این که زنجیره است. ببینین این نوار رو من نمی بافم. خب این
نخ آزاد زیر بافتم میمونه، فقط روی نوار زنجیره من یه پایه میبافم. به همیشه قلقش همینه و به این شکل شما توی این فضا هم رنگ خطتون رو داریم و یه خط یک دست داریم در نهایت. این کار رو ادامه میدم. حالا من 4 تا یا 5 تا نوار دیگه اضافه میکنم به بافتم تا به اندازه‌ای که قسمت زیر دست برسه، تا قسمت زیر بغل. نواری که میخوام متناسب با قد لباسم اضافه میکنم و به بعدش رو ساده میبافم. فقط یعنی تک رنگ توسی هر اندازه که باید باشه رو میبافم. قسمت پشت کامل بافت نمیشه، قسمت جلوی قسمت داریم برای یقه که بالاتر بریم بهتون میگم باید چی کار کنین. کامل ببافم برمیگردم. خب اینطور که توی تصویر نگاه میکنیم من 2 قسمت رو بافتم. قسمت پایین تا اندازه‌ای که قرار آستین رو وصل کنم آخرین خط رو هم بافتم. برای من 4 تا خط شد طبق اندازه‌ای که زده بودم و 56 سانت حدوداً قد بافت شد. برای قسمت پشت 56 سانت رو کامل بافتم و برای قسمت جلو یه چند سانتی رو نبافتم که حدوداً برای من از این خط به این سمت 30 رج شد که 16 رجش رو نبافتم. خب الان بخوایم حساب کنیم ببینیم خط فاصله بین 2 تا باف چند سانت میشه. قشنگ بافت رو بذارم رو هم دیگه مرتب کنم و بهتون نشون بدم از چند سانت به بعد دیگه بافت رو رها کردم. حدود 10 تا 11 سانت قسمت جلو دیگه بافت رو رها کردم. تقسیم بندی برای قسمت یقه رو انجام دادم و میخوام بافت یقه رو ببافم. الان ببینین برای این کار حدود این قسمت فضا به اندازه 10 سانت فضا نیاز داریم. این 10 سانت فضا رو من اومدم از این سمت، حالا میتونه 9 8 10 هر میزانی که برای قسمت پایین میخوان شیب داشته باشه. خب یه چیزیه که کاملا دستتون بازه، آزاده سر این انتخاب یقه. توی وست لوزی که لینکش رو حالا اینجا میذارم شما میتونین طریقه بافت یقه 7 رو هم ببینین، اصلا میتونین یقه رو به اون شکل ببافین. توی یه لباس دیگه هم هستش که اصلا یقه داره کارمون، اونجا هم میتونین از اون لباس یقه رو انتخاب کنین و به اون شکل ببافین. توی این لباس قرار با هم دیگه یقه گرد رو امتحان کنیم و من برای قسمت فضای پایینش 2 تا نقطه در نظر گرفتم. از این قسمت پای کوتاه ها رو شمردم 20 تا اومدم علامت زدم و از این سمت هم شمردم 20 تا علامت زدم. خط فاصله وسطشون شد 10 سانت. الان شروع میکنم به بافتن. همین بافت معمول و ساده است. میرسم به این نقطه، فقط یه لمی داره که باید بهتون نشون بدم. برای نخو اینجا وصل میکنم، میام به این قسمت، بافت به این شکله. خب بعد دوباره باید نخو بیارم این سم، برای این سم همین باف رو تکرار کنم. خب بچه ببینید الان این پایه که این قسمت علامت رو گذاشتم تو فضای آزاد، این پایه 20میه که من اندازه زده بودم و علامت گذاشتم. آخرین زنجیره رو میبافم توی این فضای مابین 2 تا پایه، قرار پایه ببافم. خب نگه میدارم، از روی همین پایه هم یه حلقه میگیرم و 3 تا رو با هم یکی میکنم. باف رو برمیگردونم و یه زنجیره میبافم. خب این زنجیره که بافتم فضای آزاد بعدیش پایه میبافم و این بافت معمول رو مثل قبل تکرار میکنم. همین بافتی که واسه بدنه بود رو فقط تکرار میکنم. دیدین این قسمت میشه کم کردن یقه برای این پترن و این مدل. الان این رج هم ببافم، رج بعد رو بهتون نشون بدم. این نقطه که اومدیم باز بعد چی کار کنین. خب الان رج دومی هستیم که قراره کاهشی انجام بدیم. ببینید الان من
یه کار دیگه میکنم که راحت ترم باشین. خب ببینین الان این قسمت باید یه پای کوتاه ببافیم و این قسمت هم پای کوتاه قبلی بود. خب پای کوتاه قبلی هم پس یه دونه نخ میگیرم، 3 تا رو با هم یکی میکنم. خب حالا اینو باید دوباره برگردونم یه زنجیره ببافم. روی این زنجیره که بافتم علامت میذارم که گمش نکنم، بدونم این شروع از کجا بود و این میشه پای کوتاه رج بعد. خب و حالا دوباره باف رو ادامه میدم. یعنی اگر الان من برگردم این فضای زنجیره کناری و این پای کوتاهی که اینجاست دوتا یکی میشن. خب الان اینو باید ببافم، دوباره برگردم این کار رو انجام بدم. خب حالا ببینین الان این پایه و این پای کوتاهی که کنار این مارکر هست 3 تا با هم یکی میشن. دوباره کار رو برمیگردونیم و حساب میکنیم. ببینیم بچه ها من چون با 16 تا رج دیگه باید میبافتم که با پشت یک اندازه بشه، حساب میکنم نصفش رو کاهش میدم، نصف دیگه بدون اینکه کاهش بدم فقط یه خط صاف میبافم. دقیقا مثل کاری که این قسمت گوشه انجام میدادم. باید بشمارم چند رج بافتم. 1 رج، 2، 3، 4، 5، 3 رج دیگه پس کاهشی میبافم و از اون به بعد دیگه خط صاف میشه. خب 8 تا رج کاهش داشتیم، این رج دیگه قرار نیست کاهش داشته باشم. این رج رو مثل حالت عادی میبافم. روی پای کوتاه آخرین پایه بافتم، زنجیره چون این قسمت پای کوتاه است پس یه زنجیره دیگه و دقیقا کاری که واسه قسمت بدن انجام میدادیم. خب همون کار رو انجام میدم و 8 رج دیگه ساده فقط به سمت بالا میبافم. ببینید این قسمتی که گرد میشه به این شکله. نگاه کنین الان از اینجا به بعد دیگه 8 رج ساده میاد بالا، به این شکل اومده. خب این قسمت هم دقیقا نخو از اینجا وصل میکنم به همین شکل عین این قسمت کار انجام میدم. برای من 16 تا رج نیاز بود به اندازه پشت برسه، تقسیم به 2 کردم، نصفش رو کاهشی رفتم و نصف دیگر رو کامل دارم میبافم. این برای قسمت جلوی کار. حالت نهایی یقتون باید یه همچین چیزی بشه. خب بعد که حالا یقه رو بافتیم و بهش دوختیم دیگه شکل اصلی خودشو میگیره. پس حالت نهایی کار فعلا باید به این شکل باشه. همونطور که گفتم این قسمت ها کم میکنیم، کاهشی داریم و این قسمت هم دیگه کامل یه خط صافه. این از این. بریم حالا سراغ آستین که یکم قلق داره. خوب اینجا گوش بدین و حواستون رو بدین به من که چی میگم. تمام اندازه های لباس هر قسمت که نیازه داشته باشید برای سایز بندی تو دیسکریپشن گفتم، حتما به این اونجا چک کنین یا اصلا اندازهای خودتون رو بگین طبق سایزی که خودتون دوست دارین، اندازهایی که دلتون میخواد میتونین کار رو ببافین. هیچ محدودیتی در این زمینه ندارین. من برای دور موج اندازه رو 20 سانت گرفتم، پس 20 تا رج از کشباف رو بافتم. خب و طبیعتاً بالا هم 20 تا پای کوتاه دارم و زنجیره های ما بینش. این یه تیکه بافت شما باید از اول توی ویدیو نگاه کنین که واسه قسمت کشبافت پایین لبه لباس همین کار رو برای آستین تکرار کردم. برای لباس لبه لباس ما 10 تا زنجیره گرفتیم و کشباف بافتیم. برای آستین 8 دونه گرفتم، 8 دونه بافتم و رج اول رو هم ساده مثل حالت عادی یک پای یک زنجیره، یک پای یک زنجیره و کار رو اجرا کردم. برای این رج شما یک تفاوت دیگه دارین. چرا؟ چون باید آستین رو به مرور از اندازه دور موج
برسونیم به اندازه حلقه آستین. خب پس این 2 تا اندازه مهمه، یکی دور مچو داشته باشیم، یکی اندازه حلقه آستین. اندازه قد آستین برای این باف رو هم من برای هر سایز توی دیسکریپشن نوشتم، برین از اونجا نگاه کنین. برای آستین خودم حدود 46 تا 48 سانت من در نظر گرفتم برای قد آستین، که حالا 1-2 سانتی هم خلاصی در نظر میگیرم که اگه خواستم بخار بدم کار خیلی دفرمه نشه. این از این. بریم که برای رج دوم شما ببینیم باید چی کار کنید. ببین برای رج دوم من کار رو شروع میکنم به بافت معمول زدن. ببینید هر یک دونه پای کوتاه رو من 1 واحد در نظر میگیرم و بر اساس این اندازه رو الان میخوام بهتون بگم که باید هر سری افزایش تعداد دونه ها به چه شکلی باشه. هر 2 تا پایه در میون 1 پایه اضافه میکنیم. چجوری اضافه میکنیم؟ ببینید 2 تا پایه کوتاه بافتم و الان میخوام اینجا اضافه کنم. یه زنجیره زدم، در اصل باید میومدم اینجا پایه کوتاه میبافتم، اما پایه کوتاه روی پایه میبافم. خب و مجدد یه زنجیره دیگه میزنم و حالا توی فاصله بعدی میذارم. یعنی ما بین 2 تا پایه کوتاهی که قبلا میبافتم یه پایه کوتاه دیگه هم اضافه کردم. پس دوباره 1 دونه 2 تا قرار شد 2 تا در میون 1 دونه افزایش داشته باشیم. 2 تا پایه یه افزایش، دوباره یه زنجیره، دوباره تو همون فضا. دیدین؟ الان دوباره 1 این 2 تا پایه در میون 1 افزایش. خب همینو من تا انتها ببافم، بعد بهتون بگم که این رج تعداد پایه هاتون باید چند تا بشه. خب ببینیم بچه ها، من واسه رج دوم 6 تا واحد افزایش داشتم، شد 26 تا. آستین با بقیه قسمت ها تفاوتش اینه که یک دفترچه باید کنارتون باشه. هر میزان افزایشی که برای این سم آستین داشتین هر رج رو یادداشت میکنین که آستین بعدی عیناً بتونین تکرار کنین، کارتون یک دست و مشابه بشه و نیاز نباشه هر سری برین آستین قبلی رو دونه هاشو بشمارین و بخواین انجام بدین. پس یه دفترچه بگیرین، هر رج رو بنویسین، رج 1 بدون افزایش، رج 2 مثلا هر 2 تا در میون، در نهایت 6 تا افزایشش. من مثال دارم میزنم، حالا ممکنه برای سایز شما تفاوت داشته باشه. خب باید اختلاف دور مچ و حلقه آستین رو در نظر بگیرین و در نهایت تعداد پایه هایی که در نهایت خواهید داشت، خب باید اون اختلاف اندازه رو پر کنه، که برمیگردیم دوباره به قسمت گیج که هر چند تا دونه 10 سانت به شما میداد که اون اختلاف اندازه تعداد دونه هایی که باید در نهایت داشته باشین رو بهتون میده. یا اصلا افزایش بزنین، بعد که رسیدین به یه حدی که رسیدین چند رج که افزایش زدین سانت بزنین، ببینیم به اون اندازه که میخواستین نزدیک شدید یا نه. همه رو هم یادداشت کنین از روی یک آستین. ببینیم من بر اساس حالا اندازه رو بهتون میگم جلوتر که من هر رج رو چجوری دارم افزایش میدم. من این آستینی که بافته بودم وقتی این شکلی روی هم بذارم، ببینین به این حالت در میاد دور مچ و این قسمت دیگه، البته باید این قسمت دوخت بخوره که مرتب بشه و تا اینجا یک اندازه و از این قسمت 1-2 رج هم اضافه داشتم، یه چند واحد این قسمت رو اضافه کردم و به سمت بالا رفت. دیدین؟ و این قسمت به اندازه همون رجی که برای بدنه من هر 14 تا در میون 1 نوار انداختم، برای آستین هم همین قانون رو رعایت کردم. 4 تا نوار واسه آستین، 4 تا نوار برای بدنه. خب
این کار رو هم انجام دادم و در نهایت آستینم تکمیل شد. پس برای رج 2 من هر 2 تا درمیون یک واحد اضافه کردم و برای رج 3 که الان میخوام ببافم هر 3 تا درمیون یک واحد اضافه میکنم. ببینین واحد که میگم 1 پایه، این زنجیر حساب نمیشه، الان 2، بعدی که میشه 3، اینجا یه دونه اضافه میکنم، روی این پایه کوتاه اضافه میکنم. خب دوباره یک زنجیره و فضای ما بینش. همین رو تکرار میکنم، 1 2 3 و پایه کوتاه بعدیش میشه افزایش. خب همینو هم انجام میدم، رج 3 رو کامل میکنم، بعد میریم برای رج 4. برای رج 3 32 تا دونه دارم، پس تا اینجا 6 تای دیگه هم اضافه شد، در مجموع 12 تا به 20 دونه اول من اضافه شد. خب من الان تا رج 9 دیگه افزایش نمیدم، فقط بافت رو ادامه میدم و رج 9 دوباره یک افزایش دیگه برای رج 9 دارم. ببینین دور مچ رو همین الان هی تون تون بخواین اضافه کنین یهو خیلی این قسمت پف میکنه. خب شاید زیاد جالب نشه. آستین اول رو به سلیقه خودتون هر طور که میتونین فکر میکنین قشنگتره افزایش بدین. میتونه 3 تا درمیون بشه، 4 تا درمیون بشه، 2 تا درمیون باشه، ولی هر رج که اضافه میشه فاصله های بین افزایشتون هم باید اضافه بشه. خب فاصله ها رو کم نکنین، فاصله باید اضافه بشه تا وقتی میخواد این قسمت یک حالت کلوشی بگیره آستین، نمای قشنگتری کار به خودش بگیره. ببینید به صورت نرم کلوش این کلوش رو ایجاد کنین. ببینید وقتی که باز میشه یه حالت این شکلی داره کار. خب الان من تا رج 9 بدون اینکه افزایش بدم این قسمت رو میخوام ببافم. خب رسیدم الان به رج 9، 8 رج بافتم. ببینید حالت آستین تا الان به این شکل در اومد. رج 9 3 تا درمیون دوباره افزایش میدم و کمی به قسمت اندازه آستین اضافه میکنم. ببینید الان وقتی میاد رو هم به چه شکلی میشه. این رج 9 دوباره پس هر 3 تا درمیون یک دونه اضافه کنم، در مجموع 8 تا دونه اضافه میشه برای آستین من و جمع کل میشه چقدر؟ 40 تا دونه. پس هنوز من باید اضافه کنم تا به اندازه‌ای که میخوام برسه. خب من رج 9 هم یه افزایش دارم ولی میبافم. بعد از اینکه رج 9 رو بافتم، یعنی رج 9 آخرین افزایشی که از قسمت پایینه، بعد ساده بافی میکنم. به خط 3 که رسیدم، به نوار 3 رج دومش میام 4 تا دونه پراکنده هم این قسمت اضافه میکنم. خب بعد 8 رج میشمارم، یه 8 تا، یعنی به این قسمت ها که رسیدم 4 تا دونه دیگه اینجا اضافه میکنم. بعد این قسمت خط آخرم رج دومشم اومدم 4 تا دونه دیگه اینجا اضافه کردم. پس 4 تا دونه اینجا، 4 تا این قسمت، 4 تا هم این قسمت. رج 9 که این پایینه آخرین افزایشمونم که اینجا داشتیم. از اینجا ساده بافتم، اینجا کمی اضافه شد و به این ترتیب در نتیجه آستین به این اندازه در اومد و اندازه آستین منم قد آستینش 46 تا 48 سانت برای من که شما بر اساس اندازه قد آستین خودتون باید این اندازه رو ببافین. خب هر 14 تا دونه رج هم یه دونه نوار انداختم. این از آستین. من آستین این قسمت رو هم ببافم، بعد بهتون بگم باید چیکار کنیم. بعد اینکه آستین تکمیل شد فقط بعد این قسمت رو هم بذارین،
از قسمتی که این نوارا هست بیرون، خب این قسمت رو بدوزین با نخ و سوزن، نخی که از خود همین نخ توسی بگیرین، این قسمت رو بدوزین تا اینجا و بریم برای سراغ مراحل بعدی. جفت آستینا رو دوختم و بخار دادم. خب یعنی تا اندازه که میخواستم قد آستین رو کمی کشیدم، بخار دادم و اینکه الان آستینا آماده است که به بدنه کار وصل کنم. بدنه کار رو هم هر دوتا رو کمی بخار دادم تا اون اندازه و حالتی که میخوام رو در نهایت داشته باشم. حالا کافیه دو سمت لباس رو روی هم بذارم، این قسمت جلو و این قسمت پشت کار، خب روی هم بذارم و دقیقاً خط روی هم دیگه باشه، به این شکل کاملا جای خطا رو مشخص کنم و این قسمت هم جای حلقه آستین. خب حلقه آستین که مشخصه جایی که این قسمت آستین رو قرار بهش بدوزیم. این قسمت بدنه علامت زده میشه، ببینیم به این اندازه فضا میذارم و این قسمت رو میشمارم که از چند رج قرار جای حلقه آستین بذارم. بر اساس متری که میزنم دور حلقه آستینی که حساب کردم، این قسمت آستینا با هم دیگه وصل میشن. خب این قسمت هم بدنه کار رو، دو سمت بدنه کار رو میدوزم. خب از قسمت کشباف تا قسمتی که قرار حلقه آستین باشه، قشنگ رج به رج روی همدیگه به شکلی که این دوتا خط روبروی همدیگه قرار بگیرن. خب دو سمت قسمت روی و پشتی کار رو به همدیگه دو پهلو رو میدوزم و این قسمت رو باز میذارم که حلقه آستین رو وصل کنم. پس الان این سمت و سمت مقابل دوخته میشه و همینطور قسمت سرشونه کار رو هم به این شکل میدوزم. بعد میام حلقه آستین رو میدوزم. خب بچه ببینید الان من این قسمت سرشونه رو دوختم، قسمت پهلو رو هم دوختم به اندازه 2 رج توسی. خب حالا اندازه‌ای که من داشتم تا اینجا رو ساپورت میکرد. آستین رو به سمت رو برمیگردونم، این داخل کاره. خب که این نخاره حالا باز بعداً باید پنهون کنیم و فیکسش کنیم. الان به سمت رو برگردوندم و اینو از داخل حلقه ردش میکنم. خب ردش میکنم. بعد ببینید الان لباس به سمت پشته. خب این خط درز آستین و خط درز پهلو رو روی هم میذارم. ببینید وقتی این شکلی مرتب میکنم باید این اندازه حلقه میزان باشه. خب اندازه ها رو قشنگ فیکس میکنم. اگه میتونیم با یه گیره، سوزن یا هر چیزی این قسمت ها رو فیکس کنیم که کار نچرخه موقع دوختن و این شکلی درز روی درز آستین رو میدوزیم. این قسمت آستین دوخته میشه. خب همه رو با هم نگیرین، خیلی ضخیم میشه. دوتا لوپ داخلی قسمت گندمی ها رو میگیریم میدوزیم که بافتمون خیلی ظریفتر در بیاد. این سمت آستین و این سمت آستین رو عین هم میدوزیم و بعد میریم سراغ قسمت یقه. دوخت قسمت آستین به بدن تموم شد، یه همچین شکلی شد. الان فقط مونده یقه. این قسمت رو یه بخار میدم که یه دستو صاف بشه، از این حالت خطی که افتاده در بیاد. و برای این قسمت همون کاری که برای قسمت لبه انجام دادیم، حالا پای متوسط بود، این سری پای کوتاه بافتم به اندازه 6 تا دونه. برای یقه یه نوار من آماده کردم. خب
همون کاری که برای آستین و قسمت پایین کار انجام داده بودیم. من دیگه دوباره تکرار نمی کنم. خب فقط پایه هایی که زدم پایه کوتاه بود به اندازه 6 تا دونه، آستین 8 تا، قسمت نوار پایین 10 تا. این اندازه رو خودتون هم میتونین کم و زیاد کنین به سلیقه خودتون. خب ببینین وسط این کار رو پیدا میکنم، وسطش رو به این قسمت وسط علامت میذارم. خب اول اینکه بعد بافتتون به پشت باشه. من این یقه رو به سمت پشت بیارم. خب این پشت لباس و دوخت من دیگه میفته برای قسمت پشت. خب این قسمت یقه جلو رو وسطش رو در نظر میگیرم، وسط این نوار رو هم در نظر میگیرم. اولین این نواری که بافتم و چک کردم اندازه دور این یقه باشه. خب دیدین روی زمین اینو میذارین به این شکل باید در بیاد، قسمت پشتش هم به این شکل میذارین، قشنگ اندازه میشه. خب بعد خیلی هم نباید آزاد شل باشه، یقتون خیلی شلوول میشه. علامت بذاریم. خب ببینین الان این قسمت وسط این نوار رو پیدا میکنم، وسط میشه این، وسط این بافت هم اینجاست. خب و همینطور این قسمت های دیگر رو هم به ترتیب یه ذره نوار رو میکشم. خب علامت میذارم. از قسمت وسط پشت این نوار رو شروع کردم. اول اندازه رو چک کردم، همه یک اندازه سر جاشون بودن، پس نوار من میزان بود. اومدم وسط جلو و وسط پشت رو پیدا کردم، نیمه نوار وسط جلو، شروع پایان نوار وسط پشت. خب بعد الان شروع کردم به دوختن. دوختایی هم که میزنم به این شکله، یه لوپ از این سم برمیدارم و سعی میکنم یک جور دوخت رو انجام بدم، این کشش نخ و اندازه باف یک میزان در بیاد. این دیگه تو کار دستتون میاد و راحت میتونین انجام بدین. خب این کار رو من الان به ترتیب به مرور انجام، همه جاشو علامت زدم، یعنی این به عنوان سوزنچین کردم، قشنگ یک میزانه. الان من این دوخت رو این قسمت کامل میکنم، میاد این لبه، این قسمت ابتدا و پایانشم به هم دیگه میدوزم، یقه کار تموم میشه. خب دوخت یقه تموم شد. حالا باید این قسمت هر جا که جای دوخت داره یه بخار بدم تا یه دست رو صاف بشه. این لباس ما آماده شد و الان میتونیم دیگه بپوشیم و پروش کنیم. اینم از تنخور لباس. امیدوارم که دوستش داشته باشی. ذره هلهلکین و بخار دادم ولی گفتم بپوشم شما هم ببینین توی تن خیلی کار باحالی شد و اینکه بچه مبتدی هم به راحتی از پسش برمیان. امیدوارم که از دیدن این ویدیو خوشتون اومده باشه و بتونین یه دونه از همین لباس خوشگله برای خودتونم ببافی. سایز بندیشو تو قسمت دیسکریپشن میذارم، یادتون نره که واسه من نظر بذارین. حتما منتظر خوندن نظرات دلگرم کننده شما هستم و به زودی یه ست خوشگل ازش حالا برنامه دارم که آماده کنم. تا آماده شدن ستش شما رو به خدا میسپارم. تا ویدیوهای بعدی میبینمتون. خدا نگهدار.